سلام دوستان، امیدوارم که حال دلاتون خوب باشه. بهترینا رو براتون آرزو میکنم. پوریا خادم دلجو هستم، مدرس بازارهای مالی با جلسه دوم از جامع ترین دوره والیوم تریدینگ در خدمت شما عزیزان. خب دوستان، در بخش قبلی با هم دیگه صحبت کردیم در رابطه با اینکه این دوره قراره در رابطه با چیا صحبت بشه، چه کارهای انجام قرار بدیم و اصلا پایه به چه مبنا و معناییه. در رابطه با همه اینها صحبت کردیم و حالا میخوایم شروع کنیم و مطالب رو یاد بگیریم. مطالب جدیدی احتمالاً به اون اضافه خواهد شد. اگر شما عزیزان قبلا هم دوره‌های دیگه از والیوم تریدینگ دیدید، حتما با ما گام به گام پیش بیایید که اون بحث پایه و فونداسیون داستان و اون بیس داستانی که میخوایم بچینیم رو بتونیم موفقیت آمیز این کار رو انجام بدیم و با شما عزیزان همگام حرکت بکنیم. اما داستانی که وجود داره اینه که در جلسه اولی که قرار بهش بپردازیم، یکی از مهمترین مطالبی که تا به امروز در بازارهای مالی میدونستید رو باید با هم کار کنیم. حراج بازار کلمه‌ای که در بازار خیلی ها استفاده میکنن، اما معنا و مفهوم اون بسیار کاربردی و مهمه. یعنی چی؟ یعنی که حراج بازار کلمه‌ایه، جمله‌ایه، مطلبی است، بهتره بگیم مطلبیه که دونستن اون در بازارهای مالی به شما کمک میکنه تا جهت بازار رو بهتر و بهتر بتونید تشخیص بدید. پس فهمیدیم که حراج بازار یک مطلب بسیار مهمه. پس در درجه اول بدونید که 100% علت اصلی حرکت بازار حراج بازاره و بعد بیس های بعدی، مطالب بعدی رو اون سوار کنید و پیش برید. تئوری حراج بازار یک مطلب بسیار ساده رو ارائه میده. میگه که علت حرکت قیمت یک چیزه. قیمت تا زمانی بالا میره که خریداران تمایل به خرید داشته باشن. اگه تمایلات خرید اونها کاهش پیدا کنه، متوقف بشه، یعنی دیگه تمایلی به خرید کردن نداشته باشن، انگیزه ها برای فروختن بالا میره و باعث میشه فروش در بازار غالب بشه. خب پس تا اینجا الان مطلب رو داشته باشیم. در درجه اول مهم مطلب خریداران. میگه اگه خریداران باشن تو بازار، خب بازار بالا میره. اگه همچنان علاقه‌مند به خرید باشن تو بازار، باز هم بازار بالا میره. اما اگر تمایلات اونها کم بشه، تعدادشون کم بشه یا علاقه به خریدشون کاهش پیدا بکنه، اون موقع است که بازار تغییر جهت میده تا جایی که مجدد خرید در بازار شکل بگیره. پس خرید در بازار بسیار مهمه، تمایلات اونها بسیار اهمیت داره و بعد از اون سراغ فروشندگان میریم و در درجه دوم فروشندگان برامون اهمیت پیدا میکنن. تمایلات خرید خیلی راه‌ها وجود داره برای شناسایی اونها. یکی از اون مطالب اینه که بخوایم اوردرهاش رو ببینیم، بخوایم مطالبی که در بازار داره اتفاق میفته رو ببینیم. پس حجمی که دارن معامله میکنن، مقدار سفارشاتی که دارن در بازار استفاده میکنن یکی از راهاشه. بخش‌های بندی میشه مثل اطلاعاتی که و اتفاقاتی که در سنتیمنت بازار داره میفته، در فاندامنتال بازار داره میفته و هر کدوم از این بخش‌ها میتونه تاثیرگذار بر بخش دیگر هم باشه. خب فهمیدیم حراج بازار چیه؟ حراج بازار یک بخش بسیار مهمیه که حتما این ویدیو رو چند بار تا این بخش ببینید تا متوجه بشید که دقیقاً حراج بازار در چه قسمتی از بازار داره اتفاق میفته و چرا داره اتفاق میفته. مطلب بعدی، حراج بازار اتفاقی است که در همه بازارها در حال رخ دادنه. یعنی شما حراج بازار رو میتونید در بازارهای مالی مثل فارکس و ارز دیجیتال مشاهدهش کنید، یا میتونید در بازارهای کالای مشاهدهش کنید، یا نه میتونید در هنگام خرید در سایت دیجیکالا یا غیره مشاهدهش کنید. فرقی نمیکنه، همه جا حراج بازار در حال رخ دادنه. پس حواستون 100% بهش باشه. اما مطلب بعدی که میخوایم بهش بپردازیم مطلبی است تحت عنوان عرضه و تقاضا. اما عرضه و تقاضا چیه؟ عرضه به منظور موجودی قابل انتقال در اقتصاده. یعنی یک چیزی رو من داشته باشم، بخوام به شما منتقلش بکنم، توانایی انتقالش رو وقتی داشته باشم میگم عرضه وجود داره. و دلایل بسیاری در کاهش یا افزایش قدرت عرضه وجود داره. اما در مقابل تقاضا به معنای میزان نیاز در اقتصاده. یعنی شما زمانی علاقه‌مند میشی چیزی که من عرضه میکنم رو دریافت کنی که نیازش رو داشته باشی و در زمانهای مختلف دلایل مختلفی براش وجود داره. برای افزایش یا کاهش هم مثل در زمینه عرضه دلایل زیادی داره. پس تا اینجای کار فهمیدیم عرضه چیزی که بتونیم انتقالش بدیم، تقاضا چیزی که نیازش وجود داشته باشه. دو مقوله مهمیه. توجه کنین اینجا رو.
اگر من چیزی رو بخوام به شما عرضه کنم، به شما انتقال بدم، شما نیازش رو نداشته باشی، اون موقع است که نیاز شما کاهش پیدا کرده، اون عرضه من ناکارآمد میشه. و در مقابل هم اگر شما تقاضای بسیار زیادی برای یک چیز داشته باشی و من میزان عرضه کافی نداشته باشم، اتفاقی که میفته اینه که تقاضای شما باعث افزایش میزان عرضه من در آینده خواهد شد. خب این مطالب رو در کنار هم دیگه قرار دادیم، عرضه و تقاضا رو هم فهمیدیم. خب خیلی از شما از بحث‌های پرایس اکشنی میایید، با مفهوم‌های مثل عرضه و تقاضا و دوره‌های مثل عرضه و تقاضا آشنا احتمالاً خواهید بود. اما این دو تا معنی عرضه و تقاضا رو هم در کنار هم دیگه داشته باشید، به خاطر اینکه این عرضه و تقاضا در بازاری مثل والیوم تریدینگ بسیار پرکاربرده و اتفاق میفته. ما در بازار روزهایی رو شاهدش خواهیم بود که یک دفعه تغییر جهت عرضه و تقاضا در بازار رو در بازارهای کالایی به چشم میبینیم. در بازارهای فیوچرزی یک مقدار در زمینه عرضه دچار شهباتی هستیم، به خاطر اینکه مسئله‌ای که وجود داره عرضه در بازار به طور معمول ثابته و تقاضا در بازار یک مقدار تغییر میکنه. اما در ادامه یک سری قوانین برای شما عزیزان وضع شده در این دوره که بتونید این قوانین شما رو بهتر جهت‌دهی کنه، بیشتر یاد بگیرید و باعث این بشه که شما بهترین میزان دانش رو در دوره پایه به دست بیارید. خب یک، تا مدت 3 ماه دمو ترید میکنید، یعنی هر چی دانش به دست آوردید در طی دوره و سعی کردید که در بازارهای مالی تستش بکنید یا علاقه‌مند بودید که اون رو امتحان بکنید، 3 ماه حداقل باید دمو ترید کرده باشید و بعد به سراغ ریل برید. اونم چه زمانی؟ اونم زمانی که سوددهی از شما دیده بشه، یعنی در یک بازده مثلا 3 ماهه 4 ماهه شما توانایی رو داشته باشید که یک حسابی رو با سود به اتمام برسونید در طی این 3 ماه. بعد از اینکه در طی این 3 ماه حسابتون با سود خارج شد، اون موقع است که آروم آروم میتونید سراغ حساب ریل برید و در اونجا معاملات خودتون رو افزایش بدید. خیلی از شما، من قبل از اینکه مطلب دوم رو بگم خیلی اینو چون بگم، خیلی از شما عزیزان کاری که انجام میدید اینه، میگید که خب اوکی من یه حساب دارم، یه حساب کوچولو میخوام باز کنم، برم تو بازار معاملهش کنم، حالا سوخت نسوخت. بچه‌ها نگاه کنید، امکان داره که افرادی باشن در بین شماها که نتونید با حسابهای دمو کنار بیایید. این مطلب کاملا طبیعیه، منطقیه و اتفاق میفته در بازار. مسئله‌ای که وجود داره اینه که اگر شما توانایی دیدن حساب دمو، یعنی حساب دموتون عین حساب واقعیتون به نظر بیاد رو داشته باشید، اون موقع است که برید سراغ حساب دمو، 3 ماه 4 ماه شروع به فعالیت بکنید و بعد از اینکه حساب دموتون به یک نتیجه‌ای رسید، به یک جایی رسید، اون موقع برید سراغ حساب ریل. زیاد هم در حساب دمو نمونید، به خاطر اینکه حساب دمو باعث ترس شما از بازار میشه در مدت دراز. مسئله دیگه که وجود داره، اون افرادی که حساب دموشون رو نمیتونن اینجوری نگاه کنن، برید در یه سری بروکرها هستن حساب سنتی در اختیارتون قرار میدن، این حساب سنتی رو باز کنید و سعی کنید که رو اون تمریناتتون رو انجام بدید. یه $10 فکر کنم شارژش بکنید کافی باشه برای اینکه بخواید نتیجه 3 ماه براینده خودتون رو ببینید. پس حواستون باشه زیاد شارژ نکنید. اون دسته از افرادی که نمیتونن مثل حساب دموشون مثل حساب واقعیشون ببینن، بیشتر از $10 شارژ نکنید. اون افرادی هم که میتونن حساب دموشون رو مثل حساب واقعیشون بدونن، بیش از 3 ماه موفق روی حساب دموتون نمونید. افرادی هستن این دفعه اصلا میبینی 8 ماه 1 سال طرف داره با دمو کار میکنه، خودتو ترس از بازار به وجود میاد در ذهنتون ناخواسته. پس حواستون به این داستان‌ها باشه و بعد به سراغ مطالب بعدی. مدیریت ریسک در معامله و مدیریت معامله رو فراموش نکنید. 2 تا مبحث وجود داره بچه‌ها. یکی مدیریت ریسک، میزان پوزیشنی که بگیرم، حجمی که بگیرم، کجا بگیرم، کجا نگیرم، چند درصد از حساب خودم رو معامله کنم. و مطلب دوم مدیریت معامله است. ما یه معامله‌ای رو باز می‌کنیم، با توجه به اون معامله باید تشخیص بدیم که چه وقتی میتونیم وارد پوزیشن جدید بشیم، نشیم، حجمش رو کم کنیم، نکنیم، کجا بهش حجم اضافه بکنیم. اینها میشه مدیریت معامله. این 2 تا قسمت رو شما باید بلد باشید یا برید یاد بگیرید در بازار حوالی استفاده بکنید. مطلب اول مدیریت ریسک بسیار حائز اهمیته و در بازار از همه سبک‌های تحلیل تکنیکال، فاندامنتال، سنتیمنتال، بخش‌های درسایی مثل
والیوم تریدینگ خیلی بیشتر اهمیت داره، پس در درجه اول به اون بپردازید و بعد به سراغ مطالب دیگه بیاید. مطلب بعدی که وجود داره اینه که یک پلتفرم معاملاتی برای خودتون انتخاب بکنید که به دردتون بخوره. من یک پلتفرم معاملاتی استفاده میکنم که باهاش حال بکنم، خوشم بیاد ازش. نمیرم یه پلتفرمی رو انتخاب بکنم چرا؟ چون همه میگن. نه، دلیلی نداره. پلتفرمی که استفاده میکنید خودتون باید باش کنار بیایید. این پلتفرم برای شما لازمه به خاطر اینکه خب اطلاعاتی که ما میخوایم در بازار ببینیم رو باید درش رصد بکنیم و بعد حالا در متا تریدر بگیریم یا بعضا به همون پلتفرمی که انتخاب میکنیم بروکرمون کانکت میشه، میتونیم اونجا معاملاتمون رو انجام بدیم. مطلب اینجاست که من باید باش حال کنم، من باید باش کنار بیام، من باید ازش خوشم بیاد، وگرنه به درد نمیخوره. و حواستون به این داستان باشه. دیتای خودتون رو از مراجع مطمئن دریافت کنید. نکنید بچه‌ها، اولا من این رو بگم، در جلسه آینده به سراغ پلتفرم‌ها میریم و با هم دیگه صحبت میکنیم در زمینه انواع پلتفرم‌ها، کدوماشون خوبه، کدوماشون رو میتونید انتخاب کنید، هزینه هر کدوم چقدره و این بحث‌ها رو در کنار هم دیگه خواهیم داشت. در زمینه دیتا هم یک سری جاها رو معرفی میکنم برای گرفتن دیتا. حالا در زمینه ارزهای دیجیتال سعی میکنم یه سری منابع هم بگم که در ابتدا فقط بیننده باشید، تمرین کننده باشید و بعد بخواید برید سراغ دیتاهای پولی. اما داستان اینجاست، دیتا هاتون رو از یک سری منابعی باید دریافت کنید، یک سری جاهایی باید دریافت کنید که ارزش داشته باشه، یعنی بی ارزه اون دیتا اینجوری نباشه که مثلا چه می‌دونم خیلی پخش و پلا باشه، خیلی پراکنده باشه، دیتاهای فیک توش نباشه، اون دیتا ارزش داشته باشه. پس بعد جاهای مطمئن خوب برید سراغشون و اون دیتا رو دریافت کنید. این جاها رو معرفی خواهم کرد خدمتتون، بهتون میگم که چه تیپ دیتایی میخواید بگیرید، قیمت‌ها رو با هم مشاهده میکنیم و در ادامهشون خواهیم پرداخت. حساب‌های فعالیتی باید بر مبنای ساعت نیویورک باشه. یعنی چی؟ یعنی تحلیل شما بر مبنای ساعت نیویورک انجام میشه. یه تایم اوپن کلوز داره، خیلی از شما فکر میکنم از تریدینگ ویو استفاده میکنید، اون پایین یه بخشی داره که ساعتتون، تایمتون رو تنظیم میکنید. عمدتا بر مبنای گرینویچ، بعضا بر حالا هر جایی که هستید بر اون مبنا تنظیم شده. اون رو باید تغییر بدید، ساعتش رو بر مبنای نیویورک بکنید. در دوره آی سی تی بچه‌ای که شرکت کردن هم در تایم نیویورک فعالیت میکردیم، پس اونو حتما باید در تایم نیویورک قرار بدیم. پلتفرم هایی که میریم انتخاب میکنیم، میایم نصب میکنیم، ازشون استفاده میکنیم، اونها هم باید دیتاهاشون بر مبنای ساعت نیویورک باشه. مطلب دوم، بعد از اینکه رفتیم نیویورک تنظیم کردیم، توی تنظیم ساعتش یه بخشی داره که ما میگه که آقا این دیتاها رو میخوای بر مبنای تایم RTH ارائه بدم، تایم که عمدتاً بازارهای مثل شیکاگو اینا فعالیت میکنن، اون رو هم باید انتخاب بکنیم و دیتا رو روی تایم RTH قرار بدیم. حالا اینها رو با هم دیگه خواهیم دید در بازارهای مالی. خب قطعاً نشونتون خواهم داد که چطور این کار رو بکنید در بعضی از پلتفرم ها و تغییراتش رو بهتون نشون خواهم داد. خصوصا در تریدینگ ویو بهتون نشون میدم که کجا این تنظیمات اتفاق میفته. مطلب بعدی، روی کاغذ نزد خودتون، یعنی معامله‌ای که میخواید انجام بدید و بنویسید که آقا مثلا من فلانجا بای گرفتم، این حجمم بوده، این مقدار حجم معامله کردم، که میزان ریسک به ریواردتون مشخص باشه. و مطلب بعدی، توانایی اضافه کردن مدیریت ریسک، مدیریت مالی به این پوزیشن رو داشته باشید. یعنی در پوزیشن شما کاملا مشهود باشه که چه مقدار ریسک کردید، معامله بعدیتون چقدر میخواید ریسک کنید، یا چه مقدار از ریسک خودتون کم کردید، یا چه کاری دیگه میتونید انجام بدید. حتما اینها رو روی کاغذ بنویسید. یک گزینه‌ای وجود داره در خیلی از پلتفرم ها، حالا قبلا در متا تریدر های 1 و 2 و حالا 3 و 4 نداریم این داستان رو، یا اگه در 4 داشته باشیم جدیداً بعد اضافه شده باشه. خیلی من با متا تریدر کار نمی‌کنم، به خاطر همون در جریانش نیستم. اما داستان کجاست؟ داستان اینجاست که سود و زیان شما رو مخفی می‌کنه. یعنی بهت میگه که آقا این پوزیشنت بازه، حالا شما در خط نگاه می‌کنی من اینجا وارد شدم تو ضررم یا تو سودم. حتما این گزینه رو فعال بکنید، به خاطر اینکه باعث میشه از لحاظ روانی ذهن شما آزادتر باشه، فشار کمتری بهتون وارد بشه و بهتر بتونید خیلی از تحلیل‌های خودتون رو انجام بدید، خیلی کارها رو انجام بدید یا دید بهتری نسبت به بازار داشته باشید. خب
برسیم به انتظارات. در بازار یک مبحثی وجود داره به نام انتظارات. قوانین رو گفتم، حراج بازار رو توضیح دادم، فهمیدیم اصل بازار چیه، عرض تقاضا رو تکمیل کردم، بخش حراج بازار رو، قوانین ابتدایی که شما باید در ابتدای دوره بلد باشید رو گفتم. حالا میخوام برم سراغ مبحث انتظارات. انتظارات در بازارهای مالی خیلی مهمه، هر بازار فرق میکنه و حالا بحث بازار کالایی و بازار مالی هم جداست. اما در درجه اول در بخش انتظارات شما باید بدونید که حرکت قیمت 50-50، یعنی نمیتونیم بگیم 100% به سمت بالا میره یا به سمت پایین میاد. دلایل مختلفی برای حرکت قیمت نیاز داریم تا بگیم آقا وزنه به این طرف سنگینی میکنه، احتمالاً این وری میره. این مطلب اول. مطلب دوم اینه که نکنید دوستان، یه جدول براتون آماده کردیم که تو این جدول یک بخش مبنا داره و یک بخش دارایی غیر مالی و در کنار اون دارایی مالی رو مشاهده میکنید. دارایی غیر مالی مثل کالاها میشه، مثل حالا بحث خرید و فروش هایی که در شبکه‌های اجتماعی انجام میدید میشه، اینها شامل این دسته میشه. دارایی مالی هر آن چیزی که در آن پول نقش داشته باشه به صورت مستقیم یا غیر مستقیم. بکنید پول، یورو دارایی مالیه، صندوق های ETF دارایی مالی هستن، بانک ها دارایی مالی هستن و حالا بخش های دیگه مثل نفت دارایی مالی حساب میشه، به خاطر حالا دلایلی که در ادامه بهتون میگم. این تا اینجای داستان. خب مبنا، دارایی غیر مالی، دارایی مالی، اینها رو میخوام با هم بررسی کنیم تا شما عزیزان متوجه بشید که در کدوم بازار چه دیدگاهی رو باید داشته باشید و چه چیزی بیشتر حائز اهمیته. بیت کوین یک دارایی مالی به حساب میاد بچه‌ها، نه یک دارایی غیر مالی، پس حواستون باشه. مبنای اول زمان در دارایی غیر مالی ناکارآمده. چرا ناکارآمده؟ فردی که در حین فروش یک کالا، مثلا وبکم، به شما عزیزانه براش مهم نیست چه فصلی از ساله، شاید به این فکر کنه که مثلا چه میدونم در فصل مهر، پاییز، مهر، در این فصول از سال، در این زمانها از سال در بهتر بگم، یک مقدار قیمت رو بالا ببره به خاطر تقاضایی که در بازار به وجود بیاد، اما زمان خاصی براش نداره. هر موقع که دلش بخواد قیمت رو بالا میبره، هر موقع که دلش بخواد قیمت رو پایین میاره. از لحاظ زمانی هیچ عنوان به هیچ عنوان تحت فشار نیست. اما در دارایی مالی این کاربرد نداره. دارایی های مالی در زمانهای مختلف قیمت‌های مختلفی دارن و تأثیرات مختلفی رو از زمانهای مختلف میسنجن. به طور مثال بهتون میگم، در فصول سرد سال دلار کانادا به خاطر حالا اون معقوله نفتی که وجود داره تقاضای بیشتری بهش میشه، یعنی نفت تقاضاش میره بالا، کد گرون میشه. یا بعضا در فصلهای نسبتاً گرم سال تقاضا برای دلار نیوزلند بیشتر میشه، از زمان درش تأثیر داره. مطلب دوم قیمتشه. شما وبکمی که میخرید غیر نقدیه، یعنی یک شیه. شما اون چوبی که میری در بازار معامله میکنی غیر نقدیه، شما باید به همون ارزی که خرید و فروش داری انجام میدی مبادلش کنی، این رو تحویل بگیری و تحویلش بدی، همونطور که خریدیش بفروشیش. در بازار این اتفاق داره میفته، غیر نقدیه. اما در بازارهای مالی بسیار نقد شونده است. شما اون دلاری که میخری در بازار فیوچرز رو همه مدل میتونی تبدیلش بکنی. اون بیت کوینی که داری رو خریدی الان دستته، منظورم دستت یعنی تو کیفولت دستته، اون بیت کوین رو همه مدل میتونی تبدیلش کنی. نخواستیش تبدیل به ترونش میکنی، نخواستیش تبدیل مثلا به ایکس وی اسش میکنی، آی سی بیش تبدیل میشه، یا نخواستی به اتریوم تبدیلش میکنی، نخواستی به تتر تبدیلش میکنی، باز هم میتونی تبدیلش کنی. یورو فیوچرز خریدی، اون یورو رو میتونی به چیز دیگه تبدیل بکنی. نقد شوندگی زیادی داره و خیلی مارکت عمیقی داره و باعث میشه این مارکت عمیق راحت ترین شکل ممکنه پول دستت برسه. بعضی از کالاها رو که معامله میکنی، حالا کالاهایی که در زمینه فیزیکی معاملهشون میکنی که هیچی، اما بعضا کالاهایی مثل چوب و اینا رو که معامله میکنی، یک سری وقتها هست در بازار که نقد شوندگیش بسیار پایینه. شما میگی من اینجا میخوام معامله‌مو ببندم، 2 روز بعد، 1 روز بعد، 1 ساعت بعد، نیم ساعت بعد، 10 دقیقه بعد معامله تازه بسته میشه. اون به خاطر عمق کم بازار و نقد شوندگی کمیه که داره.
چون پوزیشن هایی که دفعه وارد میشه دفعه مثلا 20 میلیون دلار پوزیشن وارد میشه خارج میشه. اون نقد شوندگی خیلی مهمه. حرکت قیمت حالا در بازارهای کالا اینجا دو دسته تقسیم میشه. بازاری مثل چوب و اینا دو طرفه است، میتونید دو طرفه معاملهش کنید. اما بازارهایی مثل کالاهایی که حالا در دیجی کالا اینا خرید میکنید، بازار یک طرف است، فقط قیمت یک طرفه میتونید شما بخرید. به سمت بالا میتونید خریدش کنید، نه به سمت پایین. شما صاحب یک فروشگاه هستید، کالا خریدید، شلوار جین. شما این شلوار جین رو نمیتونید سلش رو بگیرید، فقط در جهت بالا به نفعتون میشه. این مطلب اینجاست. پس در دسته حرکت قیمت شما این جنس ها رو دارید. در کنار اونها حالا بعضی از کالاهایی که در بازار معامله میکنیم همچنان یک طرف است، اما کالاهایی مثل چوب و نفت و اینها هم الان دو طرفه است و میتونید دو طرفه معاملهشون بکنید. اما دارایی های مالی خیلی فرق میکنن. بازار دو طرفه است با عمق بسیار زیاد، این هم خیلی فرق میکنه. شما یک جای بازار نگاه میکنی، اینجا جای خوبیه، فروش مثلا چوبو میگیرم، فروش مثلا چه میدونم مس رو میگیرم. زمانی که شما فروش مس رو میگیری، تا نقدینگی بخواد جابجا بشه، تا پوزیشن مقابلی برای شما پیدا بشه، زمان میبره. بعضن با اون قیمتی که شما انتظارش رو داشتی متفاوت خواهد بود. اما مطلبی که وجود داره در دارایی‌های مالی این اتفاق نمیفته. در کسری از ثانیه عمدتاً جابجایی اتفاق میفته و نقد شوندگیش بالاست، به خاطر همین سریع تبدیل میشه. در زمینه عرضه و تقاضا که مهمترین بخش این جدوله، داستان کجاست؟ داستان اینجاست که در زمینه عرضه و تقاضا توی دارایی‌های غیر مالی بحثی که وجود داره اینه که عرضه تعیین کننده است. یعنی عرضه میگه چه اتفاقی بیفته. مثال ساده براتون بزنم. چوب داریم معامله میکنیم، مس داریم معامله میکنیم. کشورهای تولید کننده چوب مثل نیوزلند، مثل کانادا، تعیین کننده اینن که این قیمت بالاتر بره یا پایینتر بیاد. یکی از اصلی ترین اتفاقاتی که در بازاری مثل نفت میفته، حالا میگم بازار نفت این مقدار متفاوت تره، اما یکی از بخشای مهمش عرضه کننده هان. اوپک چی کار کرد؟ اوپک پلاس چی کار کرد؟ اینا همیشه خبرهایی که در بازار شکل میگیره، بازار یه جهتگیری نسبت به اون میکنه، دنبال این خبرها میره. اما در مقابل تو دارایی‌های مالی 95% مواقع تقاضا تعیین کننده است. هیچ وقت پیش نمیاد که شما بری مثلا چه میدونم دکمه بزنی برای مثلا فروش دلار ایالات متحده در بازار و بگی که خب نه صبر کن تقاضا ببینیم هست چیز، عرضه ببینیم هست یا نه. نه، عرضه کاملا وجود داره. پوند انگلستان ارزش کاملا وجود داره، دلار استرالیا ارزش کاملا وجود داره، مثل اون بازار نیست. عرضه ثابته، به حجم زیاد هم وجود داره. تقاضا با کم یا زیاد شدن خودش جهت بازار رو تغییر میده. تو دارایی‌های مالی این بحث متفاوت میشه. وقتی شما یه عرضه و تقاضایی میخواد شکل بگیره در بازارهای مالی، نه مهم نیست برات که بیت کوین الان ارزش وجود داره، نه، چون عمیق داره میشه، تقاضا چون برای اون تعیین کننده میشه. تقاضای بیت کوین کم شده، به خاطر همین قیمتش کاهش پیدا کرده. مطلب بسیار ساده است، پس حواستون بهش باشه. مطلب دیگه ای که میمونه اینه که این جدول رو به خاطر بسپارید، نگاه کنید در مجموع قسمت زمان، قیمت و حرکت قیمت یکی از مباحثی که به صورت کلی باید بدونید، یعنی در جریانش باید باشید. اما مطلبی که تحت عنوان عرضه و تقاضا الان بهتون گفتم، این مطلبی که باید همیشه مد نظرتون باشه. در بازارهای مالی 95% مواقع تقاضا تعیین کننده است، عرضه به طور معمول ثابته، و در دارایی‌های غیر مالی عرضه عمدتاً غالبه، عرضه تعیین کننده است نه تقاضا. بعضی وقتا تقاضا در بازار بسیار بالاست در دارایی‌های غیر مالی، عرضه رو کم میکنه که قیمت همینجور بالاتر بره. پس حواستون بهش باشه. خب تا اینجای کار امیدوارم که مطلب ساده شده باشه، توضیح مناسبی رو خدمتتون ارائه کرده باشم. اما همراه ما باشید در جلسات آینده. جلسه بعدی میخوام برم سراغ این که پلتفرم مناسب و دیتاهای مناسب رو از کجا میتونید تهیه کنید و حالا یک مقدار با پلتفرم‌های مختلف سر کله میزنیم و بعد در ادامه جلسات با ما همراه باشید برای اینکه بخوایم مطالب بیشتری رو یاد بگیریم. آدرس آپارات ما رو مشاهده میکنید، آدرس یوتیوب و آدرس اینستاگرام ما
حتما ما رو دنبال کنید، زنگوله و سابسکرایب بذارید یادتون نره. دوستان و عزیزانی که علاقه دارن در کانال ژئوپلیتیک ما هم عضو بشن میتونن در اینستاگرام ما پیام بدن، ادمین ها لینک رو به صورت رایگان براشون ارسال خواهند کرد. ایام کامتون باشه، شب و روزگارتون خوش، خدایا رو نگهدارتون.